روغن MCT چربی بدن رو کاهش میده، باعث احساس سیری میشه و به طور بالقوه به بهبود محیط روده کمک میکنه. انرژی بدن رو افزایش میده، با رشد باکتری ها مبارزه، از قلب محافظت و بیماری های عصبی رو مدیریت میکنه. واقعاً این روغن با این همه فایده چی هست؟ نحوه استفادهش چجوریه و از کجا باید تهیه‌اش کرد؟ روغن MCT از روغن نارگیل استخراج میشه و 50% چربی موجود توی روغن نارگیل از MCT میاد. یعنی وقتی میگیم روغن نارگیل میتونه جایگزین MCT باشه، از روغن نارگیل که استفاده میکنی 50% MCT دریافت میکنی. روغن MCT میتونه به کاهش وزن کمک کنه، به این صورت که 2 هورمون توی بدن شما وجود داره که اگر ترشح بشه احساس سیری به شما دست میده و روغن MCT باعث ترشح این 2 هورمون میشه. سعی میکنم به زبان ساده بگم و از کلمات پیچیده استفاده نکنم. یه مطالعه نشون داده افرادی که وعده اولشون از روغن MCT استفاده کردن تو وعده های بعدی کمتر غذا خوردن. یعنی این روغن میتونه به پیشگیری از چاقی هم کمک کنه و کسایی که نگرانن بعد از لاغر شدن دوباره چاق نشن میتونن از این روغن استفاده کنن. یا مثلا اگر الان توی رژیمی و یه دفعه به یه مهمونی دعوت شدی و دوست داری یکم آزاد باشی، میتونی یه قاشق غذاخوری روغن MCT با غذات مصرف کنی. اینجوری تاثیر اون وعده روی بدنت کمتر میشه، اما فقط برای همون یک بار. نمیشه با تکیه بر این روغن هر روز هرچی دلت خواست بخوری. شاید از خودت بپرسی پس تاثیرش توی رژیم چیه؟ با مصرف این روغن توی بدن کتون تولید میشه و اگر اسم رژیم کتوژنیک به گوشت خورده باشه دیگه حتما میدونی که تولید کتون توی بدن باعث چربی سوزی میشه. اگر از شما بپرسم کدوم عضو از بدن شما توی کل سلامتی و تناسب اندامتون نقش حیاتی داره، چی میگی؟ جواب روده است. شاید دیده باشید کسایی که سرطان میگیرن اولین علامتی که سراغشون میاد یبوست و مشکلات روده است و حالا روغن MCT خیلی به بهبود عملکرد روده کمک میکنه. باعث رشد باکتری های مفید توی روده میشه و پوشش این بافت رو تقویت میکنه که این خیلی برای سلامتی و تناسب اندام مهمه. روغن MCT برای افرادی که کبد چرب دارند خیلی خوبه. مسلماً دکتر به افرادی که کبد چرب دارند توصیه میکنه چربی و کربوهیدرات کمتری استفاده کنند. اما خب چاره چیه وقتی بدن خیلی خشک شده؟ بالاخره یه چربی مفید باید باشه که به کار بیاد. چاره روغن MCTه، چون این روغن خیلی سریع از روده به کبد میره و اونجا سریع به کتون تبدیل میشه و تولید انرژی میکنه. روغن MCT بین ورزشکارها طرفدارهای زیادی داره، چون کسی که قبل از ورزش یه قاشق مرباخوری MCT بخوره بدنش به جای کربوهیدرات ها از چربی های اضافه به عنوان انرژی استفاده میکنه و به اصطلاح چربی سوزی بیشتر اتفاق میفته. همینطور یه آزمایش روی موشها نشون داده کسایی که MCT مصرف میکنن بهتر و با کیفیت بیشتر ورزش میکنن. روغن MCT به بهبود بیماری‌های عصبی مثل سر، آلزایمر و اوتیسم کمک میکنه و شاید براتون جالب باشه که بدونید اولین بار روغن MCT و کلاً رژیم کتوژنیک رو با عنوان درمان سر و بیماری‌های عصبی معرفی کردند و بعد متوجه شدند که به چربی سوزی هم کمک میکنه. همینطور پژوهشگران توی جدیدترین تحقیقات متوجه شدند که مصرف روغن MCT در کنار روزه خیلی بیشتر به درمان بیماری‌های عصبی کمک میکنه و داستان‌هایی وجود داره از مرتازهای هندی که گفته میشه فقط با خوردن روغن نارگیل که حاوی MCT هست در کنار روزه دست به کارهای خارق‌العاده‌ای میزنن. کافیه یه بار خودتون امتحان کنید و روزه رو تجربه کنید. مطمئناً حس قدرت بهتون دست میده، چون سیستم عصبی بدن تقویت میشه.
و فرد از نظر جسمی و روحی قوی میشه. با توجه به اینکه به بهبود بیماری اوتیسم کمک میکنه، شما با اطمینان میتونید از این روغن خیلی کم در حد یک قاشق چایخوری توی غذای فرزندتون استفاده کنید، چون خیلی به بهبود رشدش کمک میکنه. روغن MCT حاوی اسیدهای چربیه که با رشد مخمر و باکتری‌های مضر مبارزه میکنه. در واقع دارای اثرات ضد میکروبی و ضد قارچیه. همینطور روغن MCT به شدت ضد التهابه. مثلا روماتیسم التهاب مفصله، دیابت یه نوع التهابه و چاقی هم نوعی دیابت پنهانه. بنابراین روغن MCT به این افراد توصیه میشه. این روغن مخصوص پخت و پز نیست و فقط روزی 2 بار و هر بار اندازه یک قاشق مرباخوری مجاز به استفاده هستید. یک قاشق مرباخوری روغن MCT با قهوه به شدت به چربی سوزی کمک میکنه، یا یک قاشق از اون روی سالاد خیلی زیاد حس سیری میده. اگر بیشتر از این مقدار استفاده بشه، مثل هر چیز دیگه نتیجه عکس میده. جالبه بدونید اگر کسی میخواد چاق بشه، برای اینکه به صورت سالم این اتفاق براش بیفته، بدنش خوش فرم بشه و ماهیچه‌های زیبایی داشته باشه، میتونه از روغن MCT بیش از این اندازه استفاده کنه. علت محبوبیتش بین بدنسازها هم همینه، یعنی در حالی که چربی‌ها رو میسوزونه، عضله سازی میکنه. خیلی پرسیده میشه که باید از کجا تهیه بشه. اصولاً فروشگاه‌های مکمل بدنسازی دارن و اینجوری نیست که فکر کنید باید حتما از داروخانه تهیه کنید و چون داروخانه نداره پس قابل اعتماد نیست. اتفاقاً همه اون چه که توی داروخانه پیدا میشه هم لزوماً سالم و بی اشکال نیست. فقط من مطلب چرتی که توی چند تا سایت فارسی زبان خوندم این بود که نوشته بود بعد از باز کردن روغن تا 28 روز باید استفاده بشه، که این اصلاً صحت نداره. وقتی روغن رو خریدید و باز کردید تا 1 سال میتونید استفاده کنید و لزومی نداره توی یخچال بذارید، فقط حرارت و گرما بهش نرسه. مطمئناً برند یه محصول خیلی مهمه و توی ایران به علت تحریم اینجور چیزا به صورت قاچاق وارد میشه. نشونه این روغن اینه که هیچ رنگ و بویی نداره. نهایتاً اگر خیلی حساسید و نمیتونید به فروشنده ها توی ایران اعتماد کنید، که اینم خوب نیستا، میشه از کشورهای همسایه سفارش داد. به این صورت که وارد گروه‌های تلگرام یا واتساپ که ایرانیان مقیم کشورهای همسایه عضو هستند بشید و از افرادی که مسافر هستند بخواید این روغن یا هر کالای دیگر رو براتون بخره و به دستتون برسونه. یا اینکه میتونید از روغن نارگیل به عنوان جایگزین استفاده کنید، به خصوص اگر اون روغن نارگیل رو خودتون توی خونه درست کرده باشید. اگر مایلی آموزش نحوه درست کردنش رو توی کانال بذارم بهم بگو و هر سوالی هم داشتی بپرس، حتما جواب میدم. من تا آخرش کنارتم.